سلام به قسمت دوم راجع به دفاع پایان نامه دکترا خوش اومدید. شما 2 ماه قبل اینکه تاریخ دفاعتون مشخص بشه باید کل پایان نامه رو توی سایت ادوم آپلود کنید توی فرانسه و وقتی که آپلود کردید مستقیم پایان نامه به ریپورتر هاتون فرستاده میشه. معمولاً مینیموم 2 ریپورتر و 2 اگزمینر دارید. وظیفه ریپورترها اینه که پایان نامتون رو بخونن، روش کامنت بدن، کامنت ها رو براتون بفرستن و 2 هفته قبل تاریخ دفاع کامنت ها به دست شما میرسه. شما باید همه کامنت ها رو جواب بدید و روز دفاع حاضر باشید برای این سوال. و همزمان با این 2 ریپورتر وقتی توی سایت ادوم پایان نامه رو آپلود کردید اتوماتیک وار پایان نامه به 2 اگزمینر هم فرستاده میشه. حداقل گاهی 3-4 تا اگزمینر و 4 تا ریپورتر دارید، بسته به استاد راهنماتون که چجوری صلاح بدونه و چقدر دوست داشته باشه شما رو به چالش بکشه. شما هیچ ریپورتی، هیچ گزارشی راجع به کامنت های اگزمینر دریافت نمی کنید تا روز دفاع. سوالاشون سورپرایزه و همون لحظه دفاع سوالا رو میپرسن و شما باید آماده باشید برای جواب دادن بهش. قطعاً از شما نمیخوان تستی رو سر جلسه دفاع انجام بدید چون که قابل انجام نیست. اگه رشته‌تون توی آزمایشگاهه یا مثلا مثل رشته اقتصاد داده دارید و باید تخمین بزنید، قطعاً روز دفاع اگزمینر ازتون نمیخواد که یه سری تستا رو انجام بدید، ولی ازتون میخواد که بعداً این تستا رو انجام بدید. و اگه اون لحظه هم به شما چنین چیزی بگه، قطعاً ازتون انتظار این رو نداره که شما نتایج تست ها رو نشون بدید. چون زمان اما برای اگزمینر شما 2 هفته وقت دارید. حتی اگه کل فصل های پایان نامه رو ازتون تست از خواسته باشه تست اضافه انجام بدید، باید انجامش بدید و روز دفاع آماده باشید برای جواب به اون سوال. وقتی پایان نامه آپلود شد قبلش حتما باید استاد راهنما و مشاورتون اون رو خونده باشن و با دفاع شما موافق باشن. معمولا خودشون اگزمینر رو ریپورتر رو انتخاب میکنن. گاهی از شما هم نظر میخوان که آیا با این فرد موافقید یا نه، ولی معمولا این سری اساتید از بین دوستای نزدیک استاد راهنما و مشاورتون انتخاب میشن، دوستای پروفسورهای نزدیکشون. برای همین هیچ وقت پیش نیومده که پایان نامه‌ای رد بشه، چون که استاد راهنما و مشاور اون رو قبول دارن و استادهایی که انتخاب کردن به عنوان داور برای شما هم استادهایی هستن که دوست اینا هستن. پس اینها استاد راهنما و مشاورتون رو قبول دارن، پس هیچ وقت نمیان روی نظرشون نظری بدن. اگه به نظر اونا مقالتون آماده، پایان نامتون آماده دفاعه، پس قطعا آماده دفاعه. استرس نداشته باشید برای اینکه بگید که اگه ریپورترهای من قبول نکردن من دفاع کنم چی میشه. همچین چیزی پیش نمیاد. اگه پایان نامتون کامل نباشه همون موقع اجازه دفاع بهتون داده نمیشه توسط استاد راهنما و مشاور. بعد اینکه 2 ماه قبل دفاع آپلود کردید 2 ماه وقت دارید پرزنتیشن آماده کنید. معمولاً برای دفاع هایی که
بر حسب پایان نامه جدیده. شما 20 دقیقه وقت دارید که کل پایان نامه رو پرزنت کنید. بعد 20 دقیقه 1.5 ساعت حداقل 2 ساعت ازتون سوال میپرسن ریپورترها و اگزمینرها. استاد راهنما و مشاورتون حق پاسخدهی به هیچ سوالی رو ندارن. آخر سر شاید دلشون خواست ازتون تشکر بکنن یا دلشون نخواد، ولی قطعا از اگزمینر تشکر خواهد شد توسط استاد راهنما و مشاور. کاری که شما توی این 2 ماه باید بکنید، یه پرزنتیشن باید آماده کنید. صفحه اول که موضوع کلی پایان نامتون نوشته میشه، اسمتون، اسم استاد راهنما و مشاور، اسم دانشگاه و هیئت جوری، همشون داورهایی که عضو توی جلسه هستند، تاریخ دفاع، گاهی آرم دانشگاه آورده میشه. اسلاید بعدی آوتلاینه، یعنی هر چند تا بخش دارید و چه بخش ها شامل چه چیزهایی هستند. بعدش موضوع کلی آورده میشه، مقدمه کلی آورده میشه که موتیویشن کلیتون چیه، از نوشتن انگیزه کلیتون، از نوشتن این تست چیه و نوآوری های شما، نوآوری های کلیتون آورده میشه. 3 تا اسلاید راجع به اینتروداکشن باید بنویسید، راجع به مقدمه کلی که نوآوری هاتون، موتیویشنتون و نتایج کلیتون چیه. بعدش برای هر فصل هم 3 تا اسلاید باید بذارید. اسلاید اول همون مقدمه، موتیویشن، نوآوری یا کانتریبیوشن و سوال تحقیقتون که سوال تحقیق رو حتما بیارید، بولد کنید، چون برشون مهمه که بدونن روی چی کار کردید. اسلاید بعد راجع به مدل، داده، اینکه چه کشورهایی کار کردید، چه بازه زمانی بوده، اگه سناریویی دارید آورده میشه، اگه روش خاصی استفاده کردید آورده میشه. اسلاید در نهایت، اسلاید نهایی هر فصل مربوط به نتایج، آیا روبوستنس تستی انجام شده یا نه، یعنی تستی برای اثبات پایداری نتایجتون انجام شده یا نه، اونو می‌نویسید. و اگه توصیه سیاستی دارید میارید. اینجوری برای هر فصل این 3 تا اسلاید رو میارید و در نهایت توی قسمت اسلایدی که مربوط به نتایج کلیه، یه دونه اسلاید مربوط به نتایج کلیه که در برگیرنده هر فصل هست رو میارید و یه اسلاید راجع به سیاست هایی که دارید یا چیزهایی راجع به تحقیقات آینده‌تون آورده میشه. در نهایت باید بعد پرزنتیشنتون، بهتره که قبل پرزنتیشن حتما به هیئت جوری و داورهاتون خوش آمد بگید و ازشون تشکر کنید که موافقت خودشون رو اعلام کردن که داور شما باشن و پایان نامتون رو خوندن. بعد پرزنتیشنتون هم اگه دوست داشتید و وقت شد یه کوچولو بازم تشکر کنید که به پرزنتیشنتون گوش دادن و بهتون کامنت دادن. بعدش بسته به اینکه اخلاق داور چجوریه، تقریبا عین حالتی که مقالتون رو به مجله میفرستید بهتون کامنت میدن بهتون. اون سری کامنت هایی که گفتم 2 هفته قبل دفاع دریافتش میکنید، همه رو قبلا دریافت کردید.
استادهایی که ریپورتر هستند، داورهایی که ریپورتر هستند، به ترتیب یا به ترتیب حروف الفبا یا به ترتیب مشهور بودن یا اینکه خانم ها مقدم ترن شروع میکنن به سوال پرسیدن ازتون. از بین کامنت هایی که دریافت کردید یه سری سوالات رو انتخاب میکنند و میپرسن. بسته به سلیقه استاد متفاوته، گاهی استاد دوست نداره همه سوالا رو بپرسه، گاهی هم نه، از اول ریپورت شروع میکنه، نیم ساعت یا هر چقدر دلش خواست همه سوالا رو ازتون میپرسه. شما باید کاغذ و خودکارتون رو آماده کرده باشید، سوالا رو بنویسید و بعد اینکه همه سوالا از شما توسط داور اول پرسیده شد بهشون جواب میدید. بعد بازم داور دوم حرف میزنه، قبلش همه سوالا رو داشتید، بعد اون سوالا رو هم یادداشت کنید یا بگردید بین جوابایی که آماده کردید و بعد اینکه حرفاشون تمام شد یه تشکر کوچولو و شروع کنید به جواب دادن به سوالاشون. یکی از یکی از داورها، یکی از اگزمینرها، یکی از افرادی که مورد اعتماد استاد راهنماتونه صورت جلسه میکنه همه چیز رو، هر چی که شما بگید، هر چی که داورهاتون بگن، حتی اگه کوچکترین تشویقی یا هر حرفی که زده میشه همه ثبت میشه، همش یادداشت میشه و در نهایت به عنوان ریپورت پایان نامه براتون فرستاده میشه. کی فرستاده میشه باز بستگی داره به سرعت کسی که اون رو مینویسه، گاهی 1 هفته بعد دفاع، گاهی 2 هفته بعد دفاع، گاهی 1 ماه. وقتی که سوالات رو دریافت کردید، بعد اینکه 2 تا ریپورترتون سوالا رو پرسیدن، حالا نوبت یا 3 تا ریپورتر یا هر چند تا که ریپورتر دارید، بعدش نوبت اگزمینرها میشه. شروع میکنن از کامنت های ریز تا هر سوالی که براشون پیش اومده رو ازتون میپرسن. یادداشت برداری کنید حتما، چون این نوع سوالا رو قبلا دریافت نکردید و باید آماده باشید برای اینکه به سوالاتشون جواب بدید. این حق رو دارید که وقتی اگزمینر سوال میپرسه به چند تا سوالش جواب ندید با انتخاب به خودتون، چون که قبلا سوالا رو نداشتید، پس این احتمال وجود داره که آمادگی جواب دادن به اون سوالا رو نداشته باشید. حالا یا دادش نیست که تخمین بزنید یا روی اون کشور کار نکردید یا هر چیزی، پس نگران نباشید، این حق رو دارید که جواب ندید. میتونید تشکر بکنید، بگید که ممنونم بابت این سوال جالبیه، حتما بعدا روش کار میکنم. میتونید اینطوری جواب بدید و بعد از اینکه اگزمینرها سوالشون رو پرسیدن، هر کدوم جداگونه سوال رو میپرسن و شما باید بهش جداگونه جواب بدید، بعد اگزمینر بعدی و در نهایت وقتی که تموم شد شما و کل حضاری که توی جلسه دفاعتون هستند به جز اساتید راهنما، مشاور و گاهی هم از اساتید راهنما و مشاور میخوان که اتاق رو ترک کنن، فقط داورها میمونن. گاهی داورها چون با استاداتون دوستن بهشون میگن که میتونن بمونن و همشون با هم تصمیم میگیرن که شما باید اتاق رو ترک کنید. اونا تصمیم میگیرن که بهتون مدرک دکترا رو بدن یا نه و معمولا همیشه میدن، چون که قبلش گفتم استاد راهنماتون تایید کرده که اجازه دفاع دارید و قبلش هم وقتی ریپورت رو دریافت میکنید زیرش نوشته که استاد ریپورترتون موافقه با اینکه شما دفاع کنید. پس وقتی همه موافقن پس هیچ مشکلی پیش نمیاد و بهتون مدرک دکترا رو میدن. فقط چند دقیقه، شاید 15 دقیقه یا بسته به اخلاقشون متفاوته، چند دقیقه شما باید بیرون باشید، بعدش صداتون میکنن و حضار رو هم صدا میکنن
و اونجاست که بهتون میگن که ما تصمیم گرفتیم مدرک دکترا رو بهتون بدیم، سوگندنامه دکترا رو باید بخونید، یعنی اون فردی که داره همه چیز رو صورت جلسه میکنه سوگندنامه رو کوچولو کوچولو میخونه و شما باید تکرار کنید و در نهایت همه تبریک میگن و تموم میشه. یک نکته گفتم که 2 ماه قبل دفاع شما باید پایان نامتون رو برای ریپورترها و اگزمینرها بفرستید. این مدت پرزنتیشن رو آماده کردید، ولی وقتی 2 هفته قبل دفاع شد بازم روی سایت ادو میان ریپورت هایی که راجع به پایان نامتون هست میذارن. اینجا کامنت هایی راجع به کارتون گذاشته شده، گاهی بسته به استاد و اخلاقش ممکنه کامنت ها خیلی منفی و یا خیلی مثبت باشه. مثلا گاهی دوست دارن، گاهی بعضی از اساتید میان نقطه های مثبت کارتون رو میگن، بعدش مثلا میگن اینش عالی بوده، اینش عالی بوده، اینش خیلی خوب بوده و بعدش شروع میکنن به معایب قسمت های نکات منفی کارتون و کامنت هایی که باید اصلاح بشه. گاهی هم نه، از اول شروع میکنن که میگن که این افتضاح، اینا رو باید درست کنی، این چرا اینطوریه، این سال چرا اینجوریه. بر رشته اقتصاد گاهی بعضی از اساتید ازتون میخوان روبوستنس تست انجام بدید، یعنی اثبات کنید که نتایجی که به دست آوردید برای اون سری کشور، اون سری داده در اون سال مشخص نتایج پایداری است. یا ازتون میخوان سال رو تغییر بدید یا گروه کشور رو تغییر بدید یا داده ها رو تقسیم کنید یا چیزهای مختلف و شما باید نتایج رو دوباره تخمین بزنید. بعضی وقتها بعضی از نتایج بیشتر از 3 ماه طول میکشه برای تخمینش یا هر چند زمان که لازمه و توی 2 هفته انجام نمیشه. بر همین باید یه بک‌گراندی داشته باشید که توی جلسه دفاع راجع به این نوع سوال‌ها چه جوابی بدید. من توصیه میکنم که هر کامنتی رو که دریافت کردید توی جدول بنویسید، سمت چپ کامنت ها رو بنویسید، مثلا کامنت 1 این و روبروش یه جدول دو ستونی باشه، روبروش بیاید جواب اون کامنت رو بدید. قسمت هایی که به نظرتون تو اون جواب بهتون میتونه کمک بکنه بولد یا هایلایت کنید، چون اگه استرس داشته باشید تو روز دفاع اینکه جوابا یادتون نیاد چیز امکان پذیریه، یعنی خیلی ممکنه که جواب سوال کامنت هایی که قبلا دریافت کرده اید به دلیل استرس یادتون نیاد. پس اون لغت هایی که هایلایت شده یا بولد شده بهتون کمک میکنه که زودتر بتونید خودتون رو جمع و جور کنید و به سوالی که داور پرسیده جواب بدید. قطعا شما میتونید جواب سوال‌های کامنت های ریپورتر رو با خودتون سر جلسه دفاع ببرید. حق ندارید از روش بخونید، ولی یه کوچولو میتونید نگاه کنید، لغت‌های بولد رو ببینید و یادتون بیاد که قراره چی بگید. پس هر کامنتی بود رو جواب بدید، بولد یادتون نره و تشکر خیلی مهمه. مواظب باشید از دل این اساتیدی که به عنوان ریپورتر یا اگزمینر برای داوری کارتون انتخاب شدن میتونین پستاک یا شغل‌های آینده خوبی پیدا کنید. اگه استادتون کانکشن قوی داشته باشه و برای داوری پایان نامتون اساتید برتری رو انتخاب کرده باشه، این شانس هست که استادی که داوری کارتون رو
بر عهده گرفته از کارتون خوشش بیاد و ازتون بخواد برای پستاک باشون کار کنید. پس نحوه جواب دادنتون استفاده از لغت‌های مثبت، تشکر میتونه تاثیرگذار باشه. نکته دیگه ای که خیلی مهمه و باید رعایت کنید، سر جلسه آب با خودتون داشته باشید که اگه وسط پرزنتیشن یا مثلا اون تیکه هایی که شما حرف نمیزنید و اساتید سوال میپرسن، اگه تشنتون شد بتونید یکم آب بنوشید. بعد دفاع 3 ماه بهتون وقت داده میشه که کل کامنت هایی که دریافت کردید، قبل دفاع نباید پایان نامه رو تغییر بدید، چون قبل دفاع ازتون میپرسن که آیا موافقی که پایان نامت رو چاپ کنیم و خودت لازم داری یا نه، و قبل اینکه کامنت ها اعمال بشه روی پایان نامه، نسخه نهاییش چاپ میشه توسط دانشگاه برای شما، برای اساتیدتون، و اگه داور لازم داشته باشه برای داور چاپ و فرستاده میشه نسخه کاغذیش. بعد دفاع، بعد اعمال کامنت ها، هیچ تغییری توی هیچی داده نمیشه و هیچ چاپ جدیدی صورت نمیگیره. برای کتابخونه باز بستگی به دانشگاه داره، برای ما کتابخونه نسخه الکترونیکیش رو داره و نسخه روی کاغذ لازم نیست برای کتابخونه. و پس هیچ تغییری، هیچ کامنتی نباید اعمال بشه روی اون ورژن زمان که شما دفاع میکنید. این پایان نامه‌ای که چاپ شده رو قبل دفاع بهتون میدن تا اگه لازم داشتید، مثلا سر جلسه دفاع، مثلا اگه یک داوری بهتون گفت صفحه 54 مثلا پایان نامه‌تون این اشکال رو داره، شما میتونید پایان نامه رو باز کنید و صفحه 54 رو ببینید که چی بوده که بتونید سوال ریپورتر رو بدید. بر همینه که میگن نباید تغییرش بدید، چون اگه تغییر بدید احتمال داره صفحه 54 شما با صفحه 54 که اگزمینر دریافت کرده متفاوت باشه و نتونید سوالش رو پیدا کنید. ولی بعد دفاع، بعد اینکه دفاع کردید، 3 ماه بهتون وقت میدن که تغییراتی که اگزمینر و ریپورتر گفته رو اعمال کنید. بعد این 3 ماه شما روی سایت ادوم دوباره نسخه نهایی رو آپلود میکنید. قبلش باید از استاد راهنماتون اجازه بگیرید کامنت ها رو به صورت وردی که تهیه کردید توی اون جدول که کامنت یه گوشه چپ و جواب کامنت گوشه راسته براشون فرستاده میشه. اگه استاد راهنماتون موافقت کرد روی سایت ادوم آپلود میشه. بعدش باید صبر کنید که اکول دکترال بهتون ایمیل بزنه، براتون اتستاسیون ریوسیت رو میفرستن. اگه اتق میخواید شرکت بکنید قطعا بعد دکترا به این اتستاسیون نیاز دارید. مثل یک گواهی موقته تا گواهی نهاییتون آماده بشه. معمولا گواهی نهایی 6 تا 8 ماه، شاید 9 ماه بعد دفاعتون آماده میشه. برای همین شما میتونید از این گواهی موقت که اتستاسیون ریوسیته برای پیدا کردن کار یا پیدا کردن اتق یا هر چیزی استفاده کنید. نکاتی که به ذهنم رسید همین ها بود. باز اگه سوالی براتون پیش اومد حتما بپرسید، خوشحال میشم راهنماییتون کنم. امیدوارم که پایان نامه خوبی داشته باشید، دفاع خوب و آرومی داشته باشید و استرس نداشته باشید. حتما روز قبل دفاع کارهایی که
بهتون آرامش میده رو انجام بدید که روز دفاع استرس نداشته باشید. همین. نکته دیگه الان تو ذهنم نیست، ولی بازم اگه سوالی داشتید خوشحال میشم بهش جواب بدم. روز خوبی داشته باشید.